सलाम अलैकुम दोस्ता यक उस्तादी कोने खुरा मुअल्लिम खुरा कि उच तोर मर्द फेसबुक पैदा करबुत द सालहाई अफ्ताद से व अफ्ताद चार मिलादी उस्तादी इंग्लिश मबुद द यजदन खान स्कूल बिसार पीर शुदा आवाज ची बिसार द मुश्किल बुरमुशा खुदाई पसंद कदजमा अलावाल मुकदक यकशन देर अलावाल चितम तक बजमा दी रोज टेलीफोन कदम आखिर بعد از چند دفعه بالا گیرم گفتم که استاد کجا بودی تلفن تو خانه من داد چی رقم گفت نه همسایه بو کی هم خوراک خود چی بده گفت که دا غسل خانه دا خبر نیم دیس شویا مگین که چی مو چیز مگین گفت دا اونجی دا واشروم گفت اونجی رفته بود دمی گرمیا دمی گرمی قداو یخ غسل کدا بود بازی امونجی برین امورید شده بود امو کی رگ دماغ پاره نمیشه گفت نزدو شده بود باز اونجی گفت کی دکتر بوره چند دقیقه امونجی مورا درس داد بیزم عالمی چاچا فوت کدا امی باکل شمور باید خبر کنم کی چی زمستان چی تایستان وقتی کی بری غسل کدو مورین ازرگی اینباو مقدر خیال نه وقتی برای غسل کدو برای اینباو مورین گفت که یا زمستو باشه یا تایستو در دو زمان حرارتی بدن انسان قد حرارتی آو بسیار زیاد تفاوت داره فرق داره این دی روزا گرمی بسیار زیاده تمام بدن آدم گرمه اگر در غسل خانه موری ببلغا آب یخ بلی سر خو میندازی باز ازو که است رگ دماغ پاره میشه و 100% آدم را مکشه گفت یعنی می با کلم همزی اشتباه کده بوده دیگه گفت اول غسل خانه که مورین چی تایستو باشه چی زمستو اول بلی خودی پای خو او شوکین امو ایسه پای را که مو منی بوٹ منی چپلی منی من از یک لحظه بلی زو او شوکین باز ازو بعد از بلی زانوی خطا پای خو او شوکین تا بجولی پای را یعنی می تر ازو بعد از زانوی قبال او شوکین ازو بعد طرف راس یا طرف چپ خو واری واری در دو طرف خو او شوکین یگو سه دقیقه دمزی او شوکدو تیر کن کی آورا در امی بدن شما قبول کنه یا کی عرق کدین وش کن کی غسل نکن وقتی کی عرق منین قطعا غسل نکنی ای کستا توصیه دکتر بوده بریم زی استاد ازمو دیگه گفته کی آو کی بلی سر خو میندازین تا و غیتار تقریبا 3 دقیقه دیگه جای خواب میندازین تا کی بدن شما تیاری بگیره آمادگی بگیره آب اگر یخ یا سرخ اور قبول کنه دویم امی ریش سفیدا پیرا کستا اگر هزار خور یا تنبان خور بدلی منه مهربانی کده بلی چوکی بشیا یا بلی چپرکٹ بلی بیٹ بشیا یا د دیوال تکیه کده چرکی امی دوست مگو تو تگم سایه دیگه مو امی تر کده لخشق خورده تا پریده یا بیلنس خورا برقرار نتنسته تا پریده سوجی خور میده کده دیگه اینی می توصیه دکتر بود دوستا که نه د زمستو نه د تایستو یکدم شاور بلی خویله نکن یکدم بلی سر خواو شیو نکن او اندختورا از پای خو از پنجه پای خو شروع کن امی تر استعمال باین تا 2-3 منٹ را 2-3 دقیقه بلی خواو بیندازین ازو بعد بس بلی سر خواو بیندازین امیدوارم که امی در شما کمک شده باشه سلامت بشین تشکر